همیهنان، حضار محترم، دوستان گرامی، در 45مین سالگرد مقاومت سراسری مردم ایران در برابر فاشیسم دینی به پیشگامان آن قیام بزرگ در 30 خرداد سال 60 و به همه قهرمانان و شهیدان نبردهای مستمر، بغرنج و پررنج و خون این سالهای طولانی درود درود درود. این مقاومت از قیام 500,000 نفری مردم تهران در 30 خرداد سال 1360 آغاز شد که مهمترین نقطه عطف سیاسی بعد از به قدرت رسیدن خمینی بود. صورت مسئله بودن یا نبودن، آزادی یا دیکتاتوری و مقاومت یا تسلیم بود و ما مقاومت را انتخاب کردیم. حرف مسعود این بود: من برای آزادی مقاومت میکنم، پس هستم. مقاومتی که مشروع ترین، پررنج ترین و ژرف ترین آرزوهای 120 ساله مردم ایران را بر دوش دارد و تا پیروزی انقلاب دموکراتیک مردم ایران به پیش می رود. امسال 120مین سال انقلاب مشروطه ایران در برابر سلطنت مطلقه و شاهان ستمگر است. در ابتدا به 10,000 ایرانی درود میفرستم که دیروز برای تظاهرات خودشون رو به میدان وبان و یا حوالی اون در پاریس رسوندند، اما تظاهراتشون با یک ممنوعیت ناموجه روبرو شد. به آنها و به خصوص به نسل جوانی که صدایشان را جهان شنید درود درود درود. بقایای رژیم میخواستند با زد و بند این صدا را خاموش کنند، اما صدای آنها، این مشروع ترین صدای ایران در قلب پاریس، از همیشه خروشانتر شد و همه آن را شنیدند. خوشبختانه فرانسوی ها و نمایندگان شریفشون نشون دادند و با صدای بلند گفتند که رو در روی سیاست امتیاز دادن به رژیم در کنار این مقاومت و شورای ملی مقاومت و کانونهای شورشیان هستند. درود بر اونها. از این فراتر نماینده مجلس ملی فرانسه خانم اریگی دیروز در همینجا گفت: من از این فرانسه به درد آمدم. اشاره او به ممنوعیت آزادی بیان و آزادی اجتماعات در پاریس بود. او گفت: حرف ما این است که نه به جنگ، نه به مماشات و نه به مذاکرات بیپایان تا امروز، اما آری به قیام، آری به آزادی مردم ایران با حمایت از مقاومت مستقل آن برای سرنگونی این رژیم بی‌رحم. همچنین دوست عزیزم خانم آتیاس به زیبایی مجدداً گفت که این یک شرم است و فرانسوی ها آن را نمیپذیرند. درود بر شما خانم آتیاس. و باز میخواهم اشاره کنم به سخنان دیروز سایر سخنرانان در همین جا که یک حرکت قدرتمند در حمایت از این جایگزین
و در حمایت از جنبش مردم ایران برای به زیر کشیدن دیکتاتوریه. تمام حرف را آقای شارل میشل، رئیس سابق شورای اروپا، در یک عبارت خلاصه کرد. اون گفت مماشات نتوانست جلوی نازیسم را بگیرد و نه میتواند جلوی این رژیم را بگیرد و گفت کانونهای شورشی با شجاعت و با ریسک جانشان امید و اراده برای یک ایران دموکراتیک را حمل می کنند. و اضافه کرد خانم‌ها آقایان، مردم ایران حق دارند که انتخاب کنند. این مسئله اصلی است. بزرگ محترم، امروز در یکی از حساس‌ترین مقاطع تاریخ ایران هستیم و پرسش تعیین کننده این است که راه حل این بحران چیست و چگونه میتوان و باید این رژیم را به زیر کشید. در این سالها وقتی مقاومت ایران میگفت افعی کبوتر نمیزاید، وقتی میگفتیم در تونل تاریک ولایت فقیه یا همون فاشیسم دینی به دنبال تغییر رفتار یا مدراسیون و یا رفرم نگردید و مماشات نکنید، دولت‌ها اون رو قبول نداشتند. حالا اما تجارب تلخ و خونین خیلی چیزها رو ساده کرده، از جمله اینکه فرضیه هایی مثل فروپاشی خود به خودی یا سرنگونی از طریق هوا و جنگ خارجی و آلترناتیو سازی مجازی و رباتیک حول بازماندگان دیکتاتوری شاه فقط در خدمت آخوندهای حاکمه. در نقطه مقابل این حقیقت درخشید که تنها راه حل بحران کنونی تغییر این رژیمه و این تغییر با قیام مردم و مقاومت سازمان یافته آنها امکان پذیر است. تمام مسئله این است که تغییر رژیم در ایران به نیروی تغییر نیاز دارد، نیرویی که بتواند زیر اختناق حد اکثری مبارزه کند، نیرویی که دوشادوش قیام مردم سپاه پاسداران را از سر راه مردم ایران کنار بزند، صفی از انسان‌هایی که حاضرند جانشان را فدا کنند داشته باشد. لطفاً به این کتاب نگاه کنید. این کتاب شامل اسامی و تعدادی از عکس‌های 20,000 زن و مرد مجاهد است که برای آزادی به خاک افتاده‌اند. 20,000 از 100,000 شهید مجاهد. و باز این کتاب دیگر که شامل اسامی و عکس‌های بیش از 5,000 سربدار مجاهد است از قتل عام 30,000 نفر در سال 67. درود بر اونها. البته داستان ناتمام است و هنوز ادامه دارد. ما با زورق مقاومت در دریای رنج و خون پارو میزنیم و پیش میرویم. به قول مسعود ما هم میگوییم که از مرگ و از اعدام و قتل عام قوی تریم. هرگاه که درو میشویم دوباره با رویش جوانه ها پربارتر از جا برمیخیزیم، قیام میکنیم و به براندازی بنا و بنیاد دشمن که همان اصل ولایت فقیه باشد ادامه میدهیم. شیطان‌سازی ها علیه مقاومت هم همچنان ادامه دارد. همه شما شاهد اون هستید. در
ژوئن 2003 در همین ایام 12 دولت رو علیه ما برانگیختند. با لیست‌های تروریستی و یک پرونده 100,000 صفحه‌ای که بطلان یکایک اونها در دادگاه‌ها 15 سال زمان برد. 15 سال. سرانجام ما از همه اونها سرفراز و روسفید بیرون اومدیم، اما دست کم 2 دهه بر عمر رژیم آخوندها افزوده شد. با اقدامات امثال چلبی، مقدمات خلع سلاح مجاهدین در عراق و گرفتن 14 پایگاه اونها در کنار مرزهای ایران فراهم شد. ولی ما از پا ننشستیم. کانونهای شورشی در سراسر ایران موتورها رو روشن کردند با جوانان آگاه و رزمنده‌ای که تمام هستی خود رو نثار آزادی مردم و میهنشون میکنند و این مهمترین فاکتور سازمان یافته قیام هاست که همه شاهد هستند. حالا به نسلی بنگرید که به صفوف کانون شورشی پیوسته. به جوانان شورشگری نگاه کنید که در بیدادگاه ها با سر بلند میگویند برای براندازی برخاستند و امثال اونها بسیار زیاد است. به وحید بنیامریان و یگان قهرمانمون نگاه کنید که از قلب زندانها جامعه ایران رو برانگیختند و جهانی رو به تحسین واداشتند. اونها در فروردین امسال اعدام شدند. کافی بود یک کلمه، فقط یک کلمه علیه مجاهدین بگن تا اعدام نشوند، اما اونها به جلادان گفتند بر سر آرمان و عقایدمان و بر سر جانمان چانه نمیزنیم. میخوام بگویم که با چنین مقاومت سازمان یافته‌ای بر روی زمین در سراسر ایران و با آلترناتیوی که 45 سال در کوره‌های گدازان داخلی و منطقی و بین المللی آزمایش پس داده، معادله ایران پاسخ خودش رو پیدا کرده. اون هم در شرایطی که رژیم آخوندها ضعیفتر و درمانده تر از همیشه هستند. حالا خامنه‌ای که 37 سال سلطه بلا منازع خودش رو تحکیم کرده بود دیگه در میان نیست و پسرش هم قادر به پر کردن جای اون نیست. حتی نزدیک به نیمی از اعضای مجلس خبرگان دستپخت پدرش به اون رأی ندادند. از نظر سیاسی هم در بنبستی مرگباره. صلح رو طناب دار خودش میتونه و در آتش جنگ هم هیچ راه نجاتی نداره. و دیدید که یادداشت تفاهم اخیر رو در همون چند ساعت اول با این جمله که علل اصول نظر دیگری داشتم تخطئه کرد. ولی فقیه جدید رژیم گفت اجازه امضا رو فقط از باب تعهد و مسئولیتی که پزشکیان و اعضای شورای امنیت رژیم پذیرفتن داده. تعهد در پاسداشت حقوق ملت ایران و جبهه مقاومت. اینا کدهای اونه. منظورش از حقوق ملت ایران همون خط قرمزهای فاشیسم دینیه و منظورش از جبهه مقاومت هم پافشاری بر همون سیاست‌های جنگ افروزانه منطقیشونه، همون خط قرمزها و سیاست‌هایی که لازمه بقای فاشیسم دینیه. از طرف دیگه همه عوامل اقتصادی، اجتماعی و سیاسی که به قیام دیما منجر شد همه اونها تشدید شده و یک پتانسیل انفجاری بسیار بالای الان در جامعه ایران وجود داره.
پس این مقاومت و این آلترناتیو باید حمایت و به رسمیت شناخته شود. فکرشو بکنید اگر این مقاومت برنامه‌ها و تأسیسات پنهان اتمی رژیم رو برملا نمی‌کرد چه میشد؟ منظورم افشاگری‌های آغاز شده از سال 1991 و مخصوصاً افشای سایت‌های عراق و نتنز، اون هم در سال 2002. مقاومت ایران در این سالها با 133 افشاگری درباره طرح‌های اتمی و موشکی رژیم مهمترین طرفی بود که باعث شد دست آخوندها از بمب اتمی کوتاه بشه. هنوزم رژیم میگه که باعث و بانی مشکلاتش از روز اول در سال 1357 و مخصوصاً از سرفصل 30 خرداد 1360 تا به حال همین مجاهدین بودند. آخه در میان 2 میلیارد مسلمان که خمینی داعیه مرجعیت و رهبری اونها رو داشت، مجاهدین مدافع اسلام بردبار و دموکراتیک با تساوی حقوق زن و مرد بودند. مرزبندی اسلام ما با حجاب و بی حجاب یا مسلمان در برابر یهودی و مسیحی یا شیعه در برابر سنی و یا فارس در برابر کرد و بلوچ نبود و نیست. اما اصلی ترین دستاورد این مقاومت 45 ساله جنبشی زنده و پویاست که مبارزه با استبداد دینی رو به نسل‌های پی در پی منتقل کرده. بله، این جنبشی است که حتمیت سرنگونی رو بر پیشانی این رژیم جنایتکار حک کرده است. دوستان عزیز، دولت موقت که از طرف شورای ملی مقاومت اعلام شده نماد همین مقاومت و همین راه حل برای یک جمهوری دموکراتیک و نفی دیکتاتوری های شاه و شیخ. این دولت وظیفه اصلیش انتقال قدرت به مردمه و باید ظرف حداکثر 6 ماه انتخابات آزاد و عادلانه مجلس مؤسسان رو برگزار کنه. بعد از تشکیل این مجلس قدرت به نمایندگان مردم منتقل میشه. مجلس مؤسسان مسئولیت تدوین و تصویب قانون اساسی جمهوری جدید رو بر عهده داره. گفته بودم که ما چشم به کسب قدرت ندوخته ایم. ما آماده ایم قدرت را از شیخ و شاه ستمگر به صاحبان واقعی آن، یعنی مردم ایران، منتقل کنیم. برای ما بعد از 61 سال نبرد این شکوهمندترین قله و چشمانداز است. ما به دنبال کسب قدرت نیستیم، به دنبال انتقال حاکمیت به مردم ایران هستیم. این عهد من با تمام شهیدان، با مجاهدان و مبارزان راه آزادی، با مسعود و با تمام مردم ایران است و برای آن حاضر میگوییم. حاضر، حاضر، حاضر. آن زمان که بنهادم سر به پای آزادی، دست خود ز جان شستم از برای آزادی. تا مگر به دست دارم دامن وصالش را، میدوم به پای سر در قفای آزادی.
دوستان عزیز، در مسیر این مبارزه سرسخت و خونفشان برای سرنگونی این رژیم و انتقال قدرت به مردم، بقایای دیکتاتوری شاه به عنوان عامل بازدارنده و مخرب عمل می کنند. یکی از روزنامه‌های حکومت آخوندها به صراحت نوشته بود فعالیت سلطنت طلبان برای جمهوری اسلامی یک فرصت و یک نعمت است. منظورش تفرقه اندازی اونها بود و آدرس اشتباه دادن به جامعه بین‌المللی در مورد آلترناتیو. این روزنامه دوباره نوشته بود اونها با اختلاف افکنی میان اپوزیسیون خدمتی به جمهوری اسلامی کردند که هیچ گروه دیگه‌ای قادر به انجام آن نبود. همچنین تصریح کرده بود که این جریان میتواند به بقای جمهوری اسلامی کمک کند و این خدمتی است که خاندان سلطنتی به مردم ایران میکنند. اینا همه جملات کد شده از این مقاله است. حالا ساواکی ها گفتند که با ممنوعیت تظاهرات مقاومت ایران در پاریس به هدفمون رسیدیم. این جمله‌ای که از دیروز اونا دارن اون رو تکرار میکنن. بله، این هدفیه که ساواکی ها و وزیر خارجه رژیم و سپاه پاسدارانش در اون همه مشترک هستند. ولی مردم ایران برای نفی هر گونه دیکتاتوری به پا خواستند و جایی برای شیخ و شاه باقی نخواهند گذاشت. بازمانده شاه بدون هیچ گونه ابهامی میخواهد تغییر در ایران را با کمک سپاه پاسداران و دستگاه امنیتی و اطلاعاتی رژیم محقق کند که در آینده هم نقشی تعیین کننده خواهند داشت. اون مهندسی مجازی و تلویزیونی رو پشتوانه اجتماعی خودش جا میزنه و شکنجه و کشتار مجاهدان و مبارزان توسط شاه رو به قول خودش افتخار خودش میدونه. اما همچنان که گفتم در میدان مبارزه واقعی و قیام‌های پیاپی دیگر جایی برای دست به دست شدن قدرت میان شاه و شیخ نیست. دوستان گرامی، حضار محترم، در پایان اجازه بدید که اون چرا که گفتم خلاصه کنم. 1. از نظر مردم ایران نه رأیگیری خبرگان ارتجاع پشیزی اعتبار و مشروعیت داره، نه بر تخت نشاندن پسر خامنه‌ای. او شریک تبهکاری‌های پدرش در 3 دهه گذشته است. 2. تاریخ به عقب و حاکمیت دوباره بقایای استبداد شاه در ایران بر نمیگردد. به قول مردم ایران این آب در هاون کوبیدن است. 3. شورای ملی مقاومت ایران و دولت موقت برای انتقال حاکمیت به مردم ایران و برپایی یک جمهوری دموکراتیک مبارزه می کند. شعار مقاومت و دولت موقت صلح و آزادی است. مقاومت ایران از تفاهم برای توقف جنگ و پایان مصیبت‌های مردم ایران استقبال میکنه. تلاش برای تولید بمب اتمی و جنگ افروزی و دستاندازی به کشورهای منطقه یادتون باشه که بخشی از استراتژی دیکتاتوری دینی برای بقای خودشه و هرگز از اون دست بر نمی‌دارد. و بارها گفتم، میخوام بازم تکرار کنم، سرنگونی رژیم آخوندی و نیل به آزادی و جمهوری دموکراتیک بر عهده خود ما و خلق ما و ارتش آزادی بخش ملی ایران است.
با این مقاومت و این همه رنج و فدا و از خودگذشتگی و مایه گذاری که حاضرند هرچه که باشد بدهند، صلح و آزادی در ایران پیروز می شود. از همه شما متشکرم.